قومی به علم امروز یا فردا محکوم به زوال است. لزوم علم و معارف مثل لزوم آب و هواست. قدردانی معلم و کتاب نیست. زمانه تقاضا میکند که دولت امروزه باید روزنامه و ادبیات خود را داشته باشد. روزنامه هر قوم و ملت زبانی ایشان است. ادبیات ملت باید واقعیت را انعکاس کند. دروغ نویسی کاری ادبیات نیست. نجات هر ملت در دست خودی اوست. هستی و احیای ملی بدون معنویت نیست و فقط معنویت عالی پایندگی عمری تاجیکان را در آینده تأمین خواهد کرد. راهسوی آینده و بازگشت به اصل خویش آغاز می‌یابد و یک شرط مهم نجات خلق خویشتن شناسی و احیای ایدئال های ملی است. صد حیف که امروز دشمنان ملت ما توانستند ما را با اصطلاح همجوار از هم جدا سازند. آی کوران تاریخ، ما را همجوار گفتن کم است. ما هم زبانیم، هم تباریم، هم کناریم، در زمین هم گهواره‌ایم، در آسمان هم ستاره‌ایم. همان خراسانی بزرگ که بزرگانی دیگر بزرگی ما را دیدن نتوانستند و ما را خرد کردند، بیخبر از آن که آب اگر 100 پاره گردد باز با هم آشناست. ملت تاجیک در طول تاریخ بارها توانست خود را از چنگال اجل برهاند و امروز هم باید از درگاه تاریخ برای خود عمری دوباره بستاند. رستگاری ملی با فرهنگ و معنویات بلند استوار کردنی جایگاه خود در جهان است. دلی خون گشته به کی میگویم دلی خون گشته، ز کی میجویم دلی گم گشته، به کی میگویم؟ چی کنم یا رب شب تنهایی، سر و سودایی، دل شیدایی، به جهان با هم ز جهان بر هم بخورد یا رب شب تنهایی. به جهان با هم ز جهان بر هم بخورد یا رب شب تنهایی. این منالاگ از پیشگفتار استاد زنده یاد لایق شیرعلی در کتاب خراسان از اینجای استاد زنده یاد محمد جان شکوری گرفته شده بود و من این را در این نمایشنامه واریز کردم و همچون منالاگ آخری استاد صدرالدین عینی